سلام، من نازلیم و اینجا رازانه، جایی که قصه ها زنده میشن. چون شب شد شهرزاد گفت ای شاه جوانبخت، چون صیاد به دیو گفت تا به چشم خود نبینم باور نمی کنم. دیو از سر بیخردی و بیعقلی گفت این کار برایم آسان است. پس دود شد به هوا برخاسته و درون خمره رفت. ماهیگیر بلا فاصله در خمره را بست و محکم کرد و با خنده گفت ای دیو بیخرد، اکنون با تو چه کنم؟ دیگر تو را آزاد نخواهم کرد. پس صیاد خمره را گرفت و به کنار دریا رفت. دیو فریاد زد چه میخواهی بکنی؟ صیاد گفت تو را به دریا خواهم انداخت تا همیشه آنجا بمانی. دیو نالید و گفت ای صیاد، مرا آزاد کن که به تو پاداشی نیکو خواهد رسید. ماهیگیر گفت نه، تو عهد شکستی، چگونه به تو اعتماد کنم؟ دیو التماس کرد و گفت اگر مرا آزاد کنی چیزی به تو نشان میدهم که تا کنون کسی ندید. صیاد گفت آن چیست؟ دیو گفت در نزدیکی اینجا چاهی است پر از ماهی‌های رنگارنگ. تا کنون کسی این ماهی‌ها را ندید. اگر ماهی‌ها را بگیری و نزد پادشاه ببری، قطعاً پاداشی نیکو به تو خواهد رسید. ماهیگیر با خود گفت اگر راست بگوید سود کلانی به من میرسد. پس یک بار دیگر به دیو فرصت داد. ماهیگیر وقتی دلش نرم شد در خمره را باز کرد و دیو دوباره به بیرون خزید. دیو گفت ای ماهیگیر، اکنون با من بیا تا صدق گفتارم را ببینی. آنگاه آن را به دشت بزرگی برد و چاهی نشانش داد پر از آب و ماهی‌های رنگارنگ. رو به صیاد گفت تورت را بنداز. ماهیگیر تور خود را درون چاه انداخت و چون بیرون کشید 4 ماهی دید با رنگ‌های متفاوت، سرخ و سفید و زرد و آبی. دیو گفت ای صیاد، اینها را نزد پادشاه ببر. او از دیدنشان شگفت زده خواهد شد. من دیگر کاری با تو ندارم. این را گفت و ناپدید شد. ماهیگیر شادمان ماهی‌ها را برداشت و به شهر رفت تا به قصر رسید. ماجرا را بازگو کرد. پادشاه با شگفتی ماهی‌ها را پذیرفت و به آشپز مخصوصش دستور داد آنها را بپزد. آشپز دیگی از روغن آماده کرد و ماهی‌ها را درونش انداخت. اما هنگامی که روغن به جوش آمد، ناگهان دیوار آشپزخانه شکافت. از آن زنی سیاه پوست با گیسوان ژولیده بیرون آمد. با چوب آهنین خود بر سر دیگ زد و فریاد زد ای ماهیان، آیا پیمانتان را به یاد داری؟ ماهیان سر از دیگ بیرون آورده همه با هم گفتند آری آری، سپس به پهلو افتادند و سوختند. پادشاه حیران شد. گفت این سری عظیم است و من خود باید پرده از آن بردارم. پادشاه که سخت شگفت زده شده بود خود همراه با ماهیگیر راهی بیابان شد و به پای چاه رسید. آنها راهی طولانی پیمودند تا به دشتی بزرگ رسید. در آنجا شهری ویران و کاخی عظیم یافتند. پادشاه درون شهر رفت و جوانی را دید که نیم بدنش سنگ و نیم دیگرش آدم بود. پادشاه پرسید ای جوان، راز تو چیست و این ماهیان چه سری دارند؟ جوان گفت ای شاه، من روزگاری پادشاه این شهر بودم، اما دیوی جادوگر بر من خشم گرفت. مردمان شهر مرا به سنگ تبدیل کرد و جز من کسی باقی نماند. این ماهی‌ها بازماندگان مردم شهرند که به شکل ماهی‌های رنگارنگ درآمد. هرگاه در دیگ می‌افتند، زن جادوگر ظاهر می‌شود و پیمان قدیمیشان را یادآوری می‌کند. پادشاه با اندوه گفت چاره چیست؟ جوان گفت اگر آن جادوگر را بکشی، مردم دوباره زنده خواهند شد. همه چیز به شکل قبل باز می‌گردد. شاه با تدبیری زن جادوگر را فرید و او را کشت. آنگاه طلسم شکست. جوان تندرست شد. سنگ‌ها به مردم تبدیل شدند و طلسم از آن ماهیان جادویی برداشته شد. شاه شادمان شد. ماهیگیر را گرامی داشت و ثروتی فراوان به او بخشید و به او گفت ای ماهیگیر، تو بودی که پرده از این راز برداشتی و این سرزمین را دوباره زنده کردی.
بدین گونه ماهیگیر از مردی درمانده و فقیر به مردی ثروتمند تبدیل شد.